دلم میسوزه برای تویی که با من آشنا نشدی. نگو هنوزم با روش‌های قدیمی کار میکنی و کلی میشینی با سوهان میسابی و کتف و گردنت رو داغون میکنی. بیا بهت یاد بدم بدون دورگیری و سوهان کشی سطح کار یه بلیک خفن بسازی و یه شاهکار حرفه‌ای خلق کنی. لاکشلت رو ریموو میکنی، با یه پوشر چوبی کوتیکولا رو به سمت عقب هل میدی، جیب ناخونت رو باز میکنی، زیر سازیت رو انجام میدی و روی صدف ناخونت خط و خشت رو ایجاد میکنی. با سوهان دستی فرم ناخونت رو به فرم دلخواه تبدیل میکنی، پد و کلینزر پرایمر بیس رو اجرا میکنی و یه آمبره مشکی قرمز روی ناخونت میزنی. اینجا سطح کار اصلا بچه‌ها مهم نیست، همینطوری که میبینین کارمون بیلیک نداشت ولی اصلا مهم نیست. یه قالب سایز ناخونت برمیداری، داخلش رو تاپ میزنی، روی خیسی تاپت لنزت رو جایگذاری میکنی. حالا میریم سراغ بیلدر رنگیمون. بعد از اینکه لاک ژلت رو با بیلدر ژل ترکیب کردی، حالا توی قالب جایگذاریش میکنی، از بالا به پایین با حرکت‌های دورانی. صاف میذاریش روی ناخونت و وقتی فیکس شد و همه جاشو چک کردی میره داخل دستگاه و خوش میشه. قالبت رو جدا میکنی بعد از اینکه موادت خوش شد. این کار احتیاجی به دورگیری نداره و فقط اطراف و فرم کارت رو مرتب میکنی و فرم دلخواهت رو به ناخون میدی. بعد از اون پد و کلینزر و تاپ و اینم نتیجه کار. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودی. برای حمایت از من حتما منو دنبال کن و لایک و کامنت یادت نره. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.